دوستان سلام، به کانال پارادوکسی لینک خوش اومدید. بازم شهریار و این بار خاطره آشنایی شهریار با ملک الشعرای بهار. بشنویم ویدیو امروزمون رو. اسم این ویدیو شهریار و ملک الشعرای بهار. شاعر جوانی در تهران چنان به سرعت صاحب آوازه می شود که تمامی استادان سخن مبهوت می شوند. این شهریار کیست؟ از کجا آمده است؟ سوالاتی است که فکر آنها را مشغول می کند. ادبا و شعرای نامآوری چون وحید دستگردی، سعید نفیسی، رشید یاسمی، پژمان بختیاری، فرخ خراسانی، امیری فیروزکوهی و غیره وقتی میفهمند که او از تبریز آمده است به اشعارش ایراد میگیرند و میگویند از کوههای آذربایجان آمده میخواهد بهتر از ما شعر بسازد. شادروان ملک الشعرای بهار سعی میکند شهریار را پیدا کند و با وی آشنا گردد و وقتی شهریار اطلاع پیدا میکند که بهار چنین خیالی دارد پیشی میجوید و به خدمت ایشان میرسد. پس از معارفه شهریار اشعارش را در حضور عده‌ای که در آنجا بودند میخواند. ملک الشعرا با انصاف تمام هنر شهریار را میستاید و او را به آینده امیدوار میکند. توسط ملک الشعرا شهریار با ایرج میرزا آشنا میشود. ایشان هم شهریار را تحسین میکنند. گروهی دست از حسادت بر نمیدارند و به شعر شهریار خورده میگیرند و داوری را خدمت ملک الشعرا میبرند. ایشان اعتراض خردگیران را رد میکند و میفرماید من خود تا زمانی که شعری از شهریار نخوانم طبعم تشحیذ نمیشود. در سال 1310 کتابچه‌ای از اشعار شهریار با مقدمه‌ای از سعید نفیسی و پژمان بختیاری چاپ میشود. در سال 1328 در مجله گل‌های رنگارنگ ملک الشعرای بهار شهریار را نه تنها مایه افتخار ایران بلکه افتخار شرق می‌داند. دیگر صدای خردگیران خاموش می‌شود. ای کرج سویت ستن از شهر یار آوردم، با علمداری و دیبا شهریار آوردم. شهریار ماه را از بس که گفتی سویده، بلبلی با لطف و لحن شهریار آوردم. خلق می گفتند با یک گل نمی آید بهار، زین سبب بهرت 3 گل با یک بهار آوردم. دوستی ملک الشعرای بهار برای شهریار موهبتی بود و وفات ایشان فاجعه‌ای. شهریار برای بهار اشعار بلندی سروده است، اما برای وفات ایشان غزلی می سازد و از وزن و قافیه غزلی استفاده می کند که شادروان ملک الشعرای بهار در غم از دست دادن دوستان و هنرمندان غزل را سروده بودند و استاد شهریار در سوگ بهار این غزل را می سرایند. بدرقه استاد بزرگ فقید بهار، ای باغ خزان شو که بهاران همه رفتند، خوش باد به زاغان که هزاران همه رفتند. گلها که به ابرو همه را چین خزان بود، دیدند که برف آمد و باران همه رفتند. سردی به میان آمد و سرو و گل و شمشاد، برخاست از گوش کناران همه رفتند. طوفان نه چنان ساده که سازد به گلی چند، کاجان همه خفتند و چناران همه رفتند. گو کج کل عقل هم از تخت فرود آی، که از عشق به سر تاج گذاران همه رفتند. ته سفره الهام ملائک برکت گفت، که از خوان خدا مائده خواران همه رفتند. زنگار به حنظل ده و شنگرف به خون شوی، که از لوح و قلم نقش نگاران همه رفتند. گو مریم عذرای چمن لاله نروید، که از باغ ادب لاله عذاران همه رفتند. رفتان که بهار هنر و باغ ادب بود، آری چمن و باغ و بهاران همه رفتند. در موکب سلطان سخن خیل سخن سنج، با ساز سخن راه سپاران همه رفتند. ای گوش گران کرده به کرنای اجل خیز، بار و بنه بربند که یاران همه رفتند.
خوکان و گرازان یله در مزرع آمال. افسوس که آن شیر شکاران همه رفتند. گیرم که سمندیست به جا مانده ز بهرام. دیگر چه سمندی که سواران همه رفتند. یارب چه فسونیست که ارباب عزایم. گنجینه رها کرده به ماران همه رفتند. در چشم هنر اشک درآویخت به مژگان. که اختر به سرانگشت شماران همه رفتند. گو آب میارید در این کشت که چون سیل. چندان ملخ افزود که ساران همه رفتند. گو باد ببر زیب و فر تخت سلیمان. که از شهر سبا مژده بیاران همه رفتند. در قافیه گو نام نگنجد به درستی. در هم شکن شهر که یاران همه رفتند. دوستان در اینجا به پایان این ویدیو میرسیم. امیدواریم از این خاطره خوشتون اومده باشه و اینم در نظر بگیرید که خاطرات شهریار کم کم داره به پایان میرسه. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای مهربون میسپاریم. وقتتون بخیر و خدا نگهدار.